اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین انه خیر ناصر و معین. هر سازمان استراتژیک در نظام تمدنی برای تحقق آرمان‌ها و اهداف و نیات خودش از ابزارها و روش‌های مختلفی بهره می‌گیره. پیمان ناتو، پیمان اتلانتیک شمالی که بستر حرکت جغرافیایی سیاست تمدنی غرب محسوب میشه، برای این منظور در منابع پنجگانه قدرت، یعنی در اقتصاد، در سیاست، در مسائل نظامی، در مسائل اجتماعی و در مسائل فرهنگی نهادها و سازمانهایی رو به کار میگیره. اینکه مشخصاً ما سینمایی رو سینمای ناتو فرهنگی بنامیم یا اقتصادی رو اقتصاد ناتوی اقتصادی بنامیم یا تشکیلات نظامی رو خاص ناتو بنامیم، این نگاه در ساختارگرایی غلط. یعنی چیزی به نام ساختار ارتش ناتو از حیث اینکه ارتش ناتو وجود داشته باشه نمیتونیم نام ببریم، بلکه ارتش کشورهای عضو ناتو هست که از این ارتش‌ها استفاده میشه برای پیمان ناتو. یعنی آمریکا بخشی از نیروهای مسلحش، ترکیه همینطور، آلمان همینطور، اسپانیا همینطور. لذا عناصر نظامی ناتو از دل ارتش‌های کشورهای عضو در میاد. عناصر اقتصادی ناتو هم از دل اقتصاد کشورهای عضو ناتو در میاد. همین مسئله به نظام فرهنگی ناتو هم سرایت میکنه. یعنی ما در حوزه ناتو فرهنگی نهاد مستقل فرهنگی ناتو نداریم، بلکه ابعاد و اجزاء فرهنگی کشورهای عضو ناتو هر کدومشون عناصرشون رو در اختیار ناتو فرهنگی قرار میدن و استفاده میشه. غرب منهای آمریکا خیلی سینما نداره. یعنی سینمای فرانسه با 50-60 فیلمی که در سال تولید میکنه، سینمای سوئد مثلا با 20 فیلمی که در سال تولید میکنه، با وجودی که آدم‌های بزرگی در سینماشون هست، مثلا فرانسوی‌ها ژاک لوک گدار رو دارن، ولی واقعا محلی از اعراب نداره. یعنی سینما خلاصه میشه در هالیوود. نهاد سینمایی هالیوود که متشکل از کمپانی های مثل فاکس قرن 20، مثل برادران وارنر و غیره هست، شاکله سینمای ناتو فرهنگی رو به طور عمده و بالای 70-80% میتونیم به طور مشخص از هالیوود معرفی کنیم و بشناسیم. نقش طرح استراتژیک در حرکت‌های مثل ناتو در حوزه سینما از ادبیات گرفته شده. اولین متنی که غربی‌ها دارن اسمش کتاب ایلیاد و اودیسه است. ایلیاد و اودیسه هومر آمده نظام اسطوره‌ای رو ممزوج کرده با نظام تمدن سازی. هنوزم زنده است، هنوزم اون ادبیات زنده است. شما فیلم تروی رو که می‌بینید، نبرد تروا، براد پیت بازی می‌کنه اون نقش آشیل رو، این قلب کتاب ایلیاد و اودیسه است. ما خودمون در ادبیات استراتژیکمون شاهنامه فردوسی رو داریم که نظام تمدن سازی رو در قالب اشعار خودش آورده. اون حماسه‌ای که سروده، حماسه سرایی هومر که شده ایلیاد و اودیسه و حماسه سرایی فردوسی که شده شاهنامه، کتابای جدی هم دارن. مثلا جدی تمدن سازی یونانی ها میشه جمهور افلاطون.
جمهور افلاطون یک بحث جدیه، اما وقتی میاد در قالب ایلیاد و اودیسه قبل از افلاطون حالت داستان پیدا میکنه، اما ارکان تمدن سازیه. آنچه که فارابی در اندیشه ایرانی کتاب مدینه فاضله مینامه، یعنی میاد یه مدینه فاضله، یک جامعه آرمانی رو ترسیم میکنه. این جامعه آرمانی رو یک کسی مثل عطار در شعر خودش یا یک کسی مثل فردوسی در حماسه سرایی خودش به نظم و نسل در میارن. در دوره مدرن رمان این نقش رو ایفا کرده. جایی که شما رابینسون کروزوئه رو میبینید، رابینسون کروزوئه ادبیات استراتژیک، یعنی یه آدمی رفته بره سرزمین‌های کشورهای دیگر رو قطع کنه. زمانی که توی قرن 17 و 19 انگلیسی‌ها در اقیانوس‌ها با کشتی‌ها روانه شده بودند و یکی یکی سرزمین‌ها رو می‌گرفتن. گفتم همیشه احتمالاً شنیدید که انگلیس 1/6 ایران خاک داره، اندازه استان سیستان و بلوچستان ماست، اما 114 برابر خاک خودش در 270 سال گذشته سرزمین اشغال کرده. یه قلمش استرالیاست. چیزی به نام استرالیا 200 سال پیش وجود نداشته. این اشغال شده توسط انگلیس. 10,000 جزیره در اقیانوس آرام جنوبی وجود داره که به 3 منطقه تقسیمش کردن. نقشه‌ش رو تو جهان ببینید، رو نقشه جهان خطکش گذاشتن، این 10,000 تا رو تقسیم کردن. سولومون که همین سلیمان عبری، میکرونزی و پولونزی، یعنی فرانسه و انگلیس و آمریکا این 10,000 تا جزیره رو برای خودشون تقسیم کردن، یعنی خطکش گذاشتن. اون نقشه‌های جهان که ببینید خطکش گذاشتن، مثلا هر کدوم چند هزار تا برای خودشون. پس دوره‌ای که انگلیس ریخت توی اقیانوس‌ها و سرزمین‌های رو اشغال کرد، توجیه اقدامات خودش رو با کتابی مثل رابینسون کروزوئه. شما وقتی فیلم رابینسون کروزوئه یا داستانش رو بخونید یا فیلمش رو ببینید، یه آدمی کشتیش غرق شده، آمده تو جزیره، حالا توی جزیره میخواد وحشی‌های توی جزیره آدمخورها میان، یکیشون رو میگیره، یه حصاری دور خودش درست میکنه. اون به این میگه صاحب، همون ادبیاتی که اون روز توی هندیا به انگلیسی‌ها میگفتن، یعنی شما صاحب مایید، صاحب. و بت درست میکنه. وقتی بت درست میکنه این اونو تنبیهش میکنه، یعنی من اومدم که شما وحشی‌ها رو نجات بدم، شما رو به تمدن برسونم، شما بت پرستید، آدمخوارید. کسی که کتاب رابینسون کروزوئه رو توی غرب میخوند حق میداد به انگلیسی‌ها و به امثال رابینسون کروزوئه که برن توی جزایر اینها، سرزمین‌های اینها رو بگیرن. داستان گالیور که امروز جریان نومحافظه‌کار آمریکا مبتنی بر این داستان عمل میکنه، یه فیلسوفی داشتن 1974 مرد، لئو اشتراوس. 2 تا اشتراوس هست توی غرب، قاطی نکنید. یکیشون جامعه شناس لوئی اشتراوس. این آمریکاییه که توی شیکاگو در مورد این نومحافظه‌کارای آمریکا اکثرا شاگردای اون هستن، لئو اشتراوس، استاد فلسفه سیاسته. این کتابی که زیاد علاقه داشته بهش کتاب گالیور بوده. ما در داستان گالیور می‌بینید که لیلیپوت روستای کوچکی است، یک قصری داره و آدماش کوچوله هستن. گالیور میاد و اینا کف دستش قرار میگیرن. نگاه گالیوری به جهان توی طرح خاورمیانه بزرگی که اخیراً مد نظرشون بود پیاده کنن توی منطقه، اینی که کشورهای منطقه خاورمیانه باید مثل داستان گالیور عین لیلیپوت شقه بشن، کف دست گالیور منطقه قرار بگیرن. منطقه 6 تا گالیور داره: ترکیه، ایران، عربستان، عراق، رژیم صهیونیستی و مصر. خب توی طرحی که اینا سال 2001 اعلام کردن، قبلا البته جیمز بلکول اینو اعلام کرده بود بعد از اشغال کویت که عراق اشغال کرد و آمریکایی عراق بیرون کردن 1991. در دوره اخیر جیمز وولسی رئیس CIA و افراد دیگه این رو به انواع مختلف گفتن. این که افغانستان و عراق سقوط کرد، قرار بود در جنگ جهانی چهارم 22 تا کشور رو بگیرن. ایران قرار بود به 7 کشور تجزیه بشه، با طرحی که دارن نقشه رو منتشر کردن. ترکیه به 2 کشور، عراق به 3 کشور که خب شنیدید قسمت کردنشین رو میخوان مستقل کنن، وسط رو اعراب اهل سنت و جنوب رو اعراب شیعه. عربستان به 5 تا کشور، مصر به 4 تا کشور. یعنی این کشورها به گونه کوچیک بشن که گالیور ششم یعنی اسرائیل بتونه اینها رو کف دست خودش داشته باشه. و ادبیات استراتژیکی مثل ادبیات گالیور مکمل و متضمن حرکت اون روز اینها بود. در دوره اخیر نقشی که اون ادبیات ایفا می‌کرد رو سینما به عهده گرفته. سینمای استراتژیک اونطوری که در جلسه گذشته